Zu unserem ewigen deutschen Volk. Deutschland, Sieg, Heil! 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 Unsere Zeichen niedersiegen! رنگ و طعم پول یا حبس و درد و زور، ستاره هایی که با طلوع غروب کردن تو شروع رسوب کردن، از قلم شدن و قفس از نفس. از طرف من به بچت بگو که شب شروع سوختن شم بود، یکی همیشه قربانی روشن شدن بود. بگو نماد و پرچم افکارو میگیره، غم امروز جلوی فردا رو میگیره. گشنه ها پرنده ها رو زدن کشتن، بگو سفره خالی جلوی پروازو میگیره. به بچت بگو